سلام بر همه شما عزیزان، امیدوارم همه شما خوب هستید. ما امروز درس هشتم را میخوانیم. درس هشتم امروز ما هتل می باشد. واژه جدید هم داریم: دستشوی فرنگی، بیسیم، ماهواره، تشک ایرانی یا تشک، چشم انداز، منظر اتاق رو به دریا، فروشگاه صنایع دستی، شناسنامه، پذیرش، دلباز. خب، اهداف درس امروز ما: انتظار می رود دانشجو پس از خواندن این درس بتواند با اسامی برخی از امکانات هتل آشنا شود و بتواند به درستی تصویر ہر یک را تشخیص دهد. دیکھیں، آج جو ہم ہوٹل کے جو مختلف حصے ہوتے ہیں، جو اس میں چیزیں رکھی جاتی ہیں، وہ آج ہم پڑھیں گے اور تصاویر سے آپ کو اس کو تشخیص دیں گے. دو، با اسامی انواع اتاق های هتل آشنا شود. مختلف اقسام کے جو ہوٹل ہوتے ہیں، 5 سٹار، 3 سٹار، 4 سٹار اور اس طرح باقی چیزیں، تو ان میں آج ہم اس کے آشنا ہو سکیں گے. با عبارات مربوط به شرایط و ویژگی های اتاق، امکانات و رزرو اتاق آشنا شود و بتواند به درستی مفهوم آنها را تشخیص دهد. گفتگوها را بشنود و بتواند به درستی به پرسش های پس از آن پاسخ دهد. با اصطلاحها و عبارات جدید گفتگو آشنا شود و بتواند به درستی معنی هر یک را حدس بزند. خب، آگے چلتے ہیں ہم. خب، درس هشتم واژه آموزی میں دیکھیں. ہوتل. الف، واژه های زیرا بشنوید. نیچے دیکھیں الفاظ کو آپ نے سننا ہے. ریسٹوران، کافی شاپ، دستشوی فرنگی واش روم ہو گیا. انٹرنیٹ بیسیم، جو ایسا انٹرنیٹ جو تار کے بغیر ہوتا ہے. بی سیم کیبل کہتے ہیں، تار کہتے ہیں، جو انٹرنیٹ کے بغیر ہوتا ہے. سالن ورزشی، ٹیلیویژن و ماہوارے. ٹیلیویژن ماہوارے کہتے ہیں ڈش کو. دستشوی ایرانی، تشک اضافے. خوب، تشک بیڈ ٹائپ کا ہوتا ہے، تشک کہتے ہیں. بے، ایک بار دیگر واجه بار بشنوید، تکرار کنید. تمرین اول میں دیکھیں. الف، درجہ خالی واجه مناسب قرار دہیے. اب دیکھیں شمار یک میں جس طرح ڈش رکھا ہوا ہے، پھر یہاں پر سیکنڈ لاسٹ جو ہے یہ تشک ہے، بیڈ جیسا بنا ہوا ہے. تو یہ جو چیزیں اوپر ہم نے بتائی ہے، کافی شاپ، دستشوی فرنگی، انٹرنیٹ بیسیم، یہ سارے اس کے اندر ایڈ ہیں. خوب، یہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کرنا ہے. انواع اتاق ہے ہوٹل. ہوٹل کے جو مختلف انواع ہوتے ہیں، قسمیں ہوتی ہیں. اتاق یک تختے، ایسا روم جو کہ ایک بیڈ کا ہوتا ہے. اتاق کے 2 تختے، اتاق کے 6 تختے و سویچ. پورا گھر جیسا ایک جو کمرہ ہوتا ہے، سویچ ہوتا ہے. درس ہشتم. درس ہشتم میں دیکھیں تمرین اول. اب اس میں چشم انداز یا منظر اتاق، جو دیکھنے کے قابل جو کمرہ ہوتا ہے. اتاق رو به دریا یا جنگل. ہوٹل کا کمرہ جو کہ دریا کی یا جنگل کی طرف کھلتا ہو یا اس طرف ہو. فروشگاہ صنایع دستی، ہاتھ سے بنی ہوئی چیزیں کا جو مارکیٹ ہوتی ہے. شناسنامے، پاسپورٹ ہو گیا. پذیرش، ایکسیپٹ کرنا، وہاں پہ ایڈمٹ کرنا. لباس شوئی یعنی کپڑے دھونے والی مشین ہو گیا. اب یہ ایک طرف ہو گیا. اب اس کے جو مکمل جو تفصیل ہے وہ دوسری طرف ہے، جس طرح ہم نے عرض کیا ہے. یک دفتر چه کوچک شبیه به پاسپورت که ایرانی ها به جای کارت شناسی از آن استفاده می کنند. اسے فارسی میں کہتے ہیں شناس نامے. جیسے ہمارے ہاں کہتے ہیں کہ CNIC، شناختی کارڈ. تو یہ شناس نامے ہوتا ہے، شناختی کارڈ جس طرح. تو باقی یہ تفسیر پوری مکمل یہاں پہ ایڈ کی گئی ہے. آپ اچھی طرح سے ان کو پڑھ سکتے ہیں اور سمجھ سکتے ہیں. کوئی مشکل ہو تو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں کورس میں. شنید اول میں دیکھیں، اس کا جو عنوان ہے وہ یہ ہے کہ به متن نظیر گوشتهید گوینده این متن اطلاعاتی را در مورد چند هتل ایرانی به شما میدهد. اب اس آڈیو میں جو بولنے والا ہے، گوینده یعنی جو بولنے والا ہے، اس پیراگراف میں جو ڈیٹیل ہمیں دے رہا ہے وہ ایرانی چند ہوٹل ہیں ان کے متعلق ہمیں اطلاع دے رہا ہے،
डिटेल दे रहा है। बातवजह इन इतलात जदवल ज़ीर रकम कुनीद है। अब इसी जो डिटेल दे रहा है उसके मुताबिक ये जो नीचे 4 होटल आए हुए हैं उसमें जो है ना आपने ये लिखना है कि इस मसलन तहरान वाले स्पेनस या दारजूश कीश में अब्बासी इस्फहान में और सुखरा कंदवान में जो होटल हैं क्या क्या चीज़ें उसके अंदर हमें अवेलेबल होंगी। तो ये जो जो चीज़ें अवेलेबल होंगी जो चीज़ इस होटल के मतलब बताएगा तो वो आपने यहाँ पे टिक लगाते जाना है। क्या उसमें इंटरनेट है, इस्ताखर है, स्विमिंग पूल, टेलीविज़न महवारे है, डिश लगा हुआ है। इसी तरह बहुत सारी विज के होटल ये जो चीज़ें बताएंगी वो आपने ऐड करना है। तो चलते हैं हम ऑडियो नंबर 1 की जाने। بخش اول هتل اسپیناس تهران. در تمام اتاقهای این هتل اینترنت بیسیم و تلویزیون LCD ماهواره‌ای وجود دارد و میهمانان می توانند به صورت رایگان از شبکه‌های خبری سرتاسر دنیا استفاده کنند. استخر و سالن ورزشی این هتل بسیار مجهز بوده و به گونه‌ای برنامه‌ریزی شده تا بانوان مسلمان بدون هیچ مشکلی بتوانند از این امکانات استفاده کنند. ویژگی مهم این هتل کافی شاپ و رستوران آن است که غذاهای متنوع و لذیذ فرانسوی، تایلندی، مدیترانه‌ای و ایرانی در آنها سرو می‌شوند. بخش دوم هتل داریوش کیش. هتل بزرگ داریوش هتلی 5 ستاره در جزیره کیش است که در هر شب امکان پذیرایی از 500 مهمان را دارد. در این هتل علاوه بر تلویزیون و اینترنت، یک استخر و یک سالن ورزشی بسیار مدرن نیز وجود دارد. ویژگی بسیار جالب این هتل ماساژورهای تایلندی آن هستند که این توانایی را دارند تا با یک ماساژ ساده بسیاری از بیماری‌ها را درمان نمایند. از آنجایی که این ماساژها در محیطی اسلامی اتفاق می‌افتد، هر ساله مسلمانان بسیاری از کشورهای اسلامی چون کویت، قطر، بحرین و عربستان در این هتل اقامت می‌کنند. بخش سوم هتل عباسی اصفهان. هتل عباسی اصفهان در حقیقت قدیمی ترین هتل ایران است. ساختمان این هتل حدود 300 سال پیش به دستور سلطان حسین صفوی ساخته شد. اقامت در هتل عباسی یعنی اقامت در یک بنای تاریخی. این هتل بسیار زیبا 4 رستوران، یک سالن ورزشی مجهز، یک کافی شاپ و یک فروشگاه صنایع دستی بزرگ دارد. اما مهمترین ویژگی این هتل نزدیکی آن به یک فرودگاه بین‌المللی است و میهمانان خارجی می توانند با گرفتن یک تاکسی در مدت نیم ساعت تا فرودگاه بروند. بخش چهارم هتل صخره‌ای کندوان. هتل صخره‌ای کندوان جزء استثنایی ترین هتل‌های جهان به شمار می‌آید. روستای تاریخی کندوان 80 کیلومتری شهر تبریز و در شمال غربی ایران است. خانه‌های این روستا مانند سوراخ‌هایی هستند که در میان کوه کنده شده‌اند و هر ساله گردشگران بسیاری از سرتاسر دنیا برای دیدن این خانه‌ها به ایران می‌آیند. هتل صخره‌ای کندوان مانند این خانه‌ها درست شده و گردشگران می‌توانند با اقامت در این هتل تجربه زندگی کردن در این خانه‌ها را به دست آورند. فروشگاه صنایع دستی این هتل بسیار دیدنی است. ویژگی مهم این هتل این است که آسانسور در آن وجود ندارد. खूब आपने इन होटल की जो मालूमात आपको दी जा रही हैं आपने सेलेक्ट की होंगी यकीनन। चलते हैं हम नेक्स्ट। हमारा जो वाज़े मौज़ू में शनीज़न 2 है, सेकंड नंबर पे जो ऑडियो है उसका उन्वान ये है कि बेचहार गुफ्तगू यज़ीद गुश्तहिद। 4 जो गुफ्तगू की जा रही हैं वो आपने सुनना है। उधर हर गुफ्तगू शुमारे उताक, हर कमरे का जो नंबर होता है, नौ उताक कैसा है कमरा, नौयत कितना कैसी है व मुद्दत इकामत हर फ़र्द रहा और हर शख्स की मुद्दत कितने तक यहाँ क़याम ताम कर सकता है, रह सकता है, मुशख़्ख़स नुमायाद। इसमें जो ऑडियो में बताया गया वो आपने सेलेक्ट करना है। तो चलते हैं हम ऑडियो नंबर 2 की जानिब। بخش اول روزتون بخیر خانم. متشکرم، روز شما هم بخیر. بفرمایید در خدمتتون هستم. من یه اتاق رزرو کرده بودم به نام محمد شریف زاده. بله آقای شریف زاده، یه اتاق 2 تخته برای 6 شب؟ بله برای 6 شب. میشه شناسنامه‌هاتون رو لطف کنید؟ بله حتما، بفرمایید.
متشکرم. بله، بفرمایید اینم کلید اتاقتون، اتاق 511. ضمناً برای صبحانه هر روز از ساعت 7 تا 10 صبح ما در خدمتتون هستیم. خیلی ممنونم. ببخشید منظره اتاق ما چیه؟ اتاق رو به جنگله. جنگل؟ ببخشیدا ولی میشه اتاقمون رو عوض کنید؟ من دوست دارم اتاقمون رو به دریا باشه. بذارید ببینم. نه مشکلی نداره، کلیدتون رو لطف کنید. بفرمایید. مرسی. بفرمایید خدمت شما. این اتاق 506 هستش. توی همون طبقه 5، اما خب روبروی دریاست. خیلی لطف کردین. خواهش میکنم. یه موضوع دیگه، پسر من توی آمل دانشجوه، ممکنه فردا شب بیاد پیش ما بخوابه. مشکلی نیست، میگم فردای توشک اضافه بیارن خدمتتون بالا. یک دنیا ممنون. خواهش میکنم. بخش دوم. سلام، خسته نباشید. سلام، خوش اومدین. بفرمایید. ببخشید من یه اتاق رزرو کرده بودم به نام محمد صالحی. یه لحظه اجازه بدید. بله، یه اتاق یه تخته برای یه شب. ببخشید فکر کنم این اشتباهی شده، من برای 3 شب اتاق رزرو کرده بودم. آهان، برای 3 شب؟ بله. باشه، مشکلی نداره، فقط شناسنامه‌تون رو لطف میکنید. حتما خدمت شما. متشکرم. این هم کلید اتاقتون آقای صالحی، اتاق 403. میخواید بگم چمدوناتون رو کمکتون بیارم بالا؟ نه خودم میبرم، فقط همین یه چمدونه. هر طور راحتید. متشکرم. فقط ببخشید یه سوال دیگه، رستوران تا چه ساعتی بازه؟ میتونم الان برم نهار بخورم؟ بله، رستوران هر روز از ساعت 12 تا 3 بازه. بخش سوم. سلام، خسته نباشین. سلامت باشین، بفرمایید در خدمتم. هفته گذشته یه اتاق رزرو کرده بودم به نام محمدی. بله، آقای محمدی. درسته، یه اتاق 2 خوابه برای 6 شب. نه، من یه سویت خواسته بودم برای 2 شب. اما اینجا نوشته یه اتاق 2 خوابه. ببینید اینجا آقای امین محمدی 2 خوابه 6 شب. آهان، من امین محمدی نیستم، من صادق محمدی ام. ببخشید، درسته، یه سویت برای 2 شب. دوست داری سویتتون رو به دریا باشه یا رو به جنگل؟ فرقی نمیکنه، هر دوتاش خوبه. سویت رو به جنگل رو بهتون میدم. این یکی یه مقدار بزرگتره. سویت شماره 809. فقط قبلش میشه شناسنامه‌تون رو لطف کنید؟ بله حتما، بفرمایید. یه نکته دیگه، من فردا شب یه جلسه خیلی مهم دارم، میشه این کت شلوار رو بدیم برام اتو کنن؟ برای فردا شب لازمش دارم. متاسفانه ما توی هتل خدمات لباسشویی نداریم، اما میدم بچه‌ها براتون بدن خوششویی. سپاسگزارم. بخش چهارم. سلام خانم، خسته نباشید. محمدی هستم، یه اتاق رزرو کرده بودم. سلام آقای محمدی، منتظرتون بودم. یه اتاق 2 خوابه برای 6 شب. اتاق 721 رو براتون آماده کردم. ممنون، اما یه مشکلی پیش اومده. قرار بود من و خانومم دوتایی بیایم، اما توی آخرین لحظه ها پدرم تصمیم گرفت با ما بیاد. میشه یه اتاق 3 تخته بگیریم؟ بذارید یه چکی بکنم. آره مشکلی نداره، اما رو به دریا نیست. وای نه، دوست داریم حتما رو به دریا باشه. شرمنده، اتاق 3 تخته رو به دریا نداریم. میتونم همون اتاق 721 رو بهتون بدم، بعد به بچه‌ها بگم براتون یه تشک بیارم بالا. نه اینطوری خوب نیست، میترسم پدرم اذیت بشه. راهی دیگه ای نیست؟ میتونید سویت بگیرید. اتفاقا یه سویت دلباز رو به دریا داریم. عالیه. فقط قیمتش یکم بیشتره. چقدره؟ شبی 320,000 تومان. دیگه چاره ای نیست، اشکالی نداره. میشه شناسنامه‌هاتون رو لطف کنید؟ بله بفرمایید. ممنون. بفرمایید. اینم کلید سویتتون. سویت 804. راستی داشتم فراموش میکردم، پدرم زانو درد داره، واسه همین نمیتونن از دستشوی ایرانی استفاده کنن. این سویت دستشوی فرنگی داره؟ بله نگران نباشید، هم دستشوی فرنگی داره و هم دستشوی ایرانی. خیلی لطف کردین خانم. خواهش میکنم، اقامت خوبی داشته باشید. ممنونم. हाँ जी, शनिदन शुमारे 2 आपने ऑडियो सुनी है, उसमें जो चीज़ें
बताई गई हैं वो आपने लिखी हैं, नोट किए हैं। चलते हैं हरफ बे की जानिब। एक बार दीगर पे इन गुफ्तगू गोश दहीद व सिफात सही या गलत बुतन हर कुदाम और जुमला है जीरा था को नहीं दे। यहाँ पर नीचे जो आपने ऑडियो अभी सुननी है दोबारा आप सुने और उसमें देखें कि क्या ये जो जुमला, इन दो जुमलों में से कौन सा जुमला सही है, कौन सा जुमला गलत है। ये 2 से व 4 तो ये आपने ऐड करना है इसके अंदर। हरफ जीम में देखें, एक बार दीगर बेगुफ्तगू गोश दहीद व मानी जुमला तजीरा बात फजब मत हदस बेजनी। तो आपने ऐसा करना है कि इसके अंदर जो अल्फाज दिए गए हैं वो आपने यहाँ पे उसका जो माना है जुमलात के अंदर वो आपने हदस बेजनी अंदाज़ा लगाना है कि खलीद था लुत्फ में कुनीद। खूब ये क्लास इजाज़ब दीद इनका आपने तर्जमा करना है। बड़ा फ़ायदा शब लाजिम दारम लाजिमिश दारम। खूब बाकी भी आपने इन अल्फाज को जो आपने सुने हैं ऑडियो में आपने इनका तर्जमा करना है और अंदाज़तन बताना है कि इनका क्या तर्जमा होगा फ़ारसी में। खूब चलते हैं हम नेक्स्ट शनीद नसे की जानिब और देखते हैं शनीद नसे में आपको ऑडियो में क्या बताया जा रहा है। जिसका उन्वान यह है कि गुफ्तगू व ज़ीरा गुश दहीद व थतीब रुख दादहा दर हर किसरा शुमार बेजनीद है कि भाई शुमार एक में भाई ये बंदा सोया हुआ है और वो अपनी गुफ्तगू का आगाज़ जिन जुमलों से करता है उसी तरतीब से आपने ये जुमलों पर लगाना है। कि मिसाल के तौर पर जुमला अगर शुरू करता है कि मिसाल के तौर पर परवाज़ तखी दाश्त तो यहाँ पे 1 लगा दें। 7-4 सुबह होतल रसीद ये मिसल 2 लगा दें। मिसाल दे रहे हैं तो ऑडियो को सुनकर आपने 1 2 3 4 5 जितने जुमले हों उसी के मुताबिक आपने इसके नंबर लगा देना है कि भाई इस किस्से में पहला नंबर ये है इस जुमले का, पहले ये बताया गया, दूसरा जुमला ये बताया गया। तो चलते हैं शनीदन से की जानिब। بخش اول من دکتر نوروزی هستم و در دانشگاه تهران تدریس میکنم. چند سال پیش رئیس دانشگاه تو جزیره کیش منو به دانشگاهشون دعوت کرد تا برای دانشجوها و اساتید اونجا سخنرانی کنم. اما متاسفانه پروازم به خاطر مشکلات آب و هوایی حدود 6 ساعت تأخیر داشت و من به جای اینکه ساعت 10 شب برسم هتل ساعت 4 صبح رسیدم. سخنرانی من دقیقاً صبح همون روز ساعت 8 صبح شروع می شد. بنابراین تصمیم گرفتم تا قبل از رفتن به دانشگاه کمی استراحت بکنم. رئیس دانشگاه اتاق 307 هتل رو برای من رزرو کرده بود. منم سریع کلید اتاق رو از پذیرش گرفتم و رفتم توی آسانسور. وقتی به اتاق رسیدم در اتاق باز بود. منم سرمو انداختم پایین و یه راست رفتم توی تختم خوابیدم. هنوز چشمم گرم نشده بود که یه آقای بیدارم کرد و گفت دکتر شما روی تخت من چی کار میکنی؟ گفتم تخت شما؟ اینجا اتاق منه، اتاق 307. اون آقا گفت نه عزیزم اینجا اتاق 308. من خوابم نمیبرد رفتم پایین چند تا آب میوه بگیرم. در رو باز گذاشته بودم. حالا اب نداره بیا با هم آب میوه بخوریم. خیلی شرمنده شدم چون هم اتاقم رو اشتباه رفته بودم هم اشتباهی رفته بودم تو اتاق رئیس دانشگاه کیش، همون کسی که منو برای سخنرانی دعوت کرده بود. آخه رئیس دانشگاه کیش توی تهران زندگی میکرد و فقط هفته 2 روز به کیش سفر میکرد. بخش دوم. چند سال پیش با شوهرم رفتیم دبی. شوهر من معلم زبان انگلیسیه و عربی رو هم خیلی خوب صحبت میکنه. اما من فقط فارسی بلدم. وقتی اتاقمون رو توی هتل تحویل گرفتیم، شوهرم رفت توی شهر تا یه سیم کارت تلفن همراه بخره. منم رفتم توی اتاق تا یه آبی به سر و صورتم بزنم، یه خستگی در کنم. وقتی رفتم توی دستشویی شیر آب رو باز کردم، یه مرتبه شیر آب کنده شد. آب با فشار از شیر دستشویی بیرون میزد. همه دستشویی پر از آب شده بود. نمیدونستم باید چی کار کنم، هول شده بودم. سریع گوشی تلفن رو برداشتم و پذیرش هتل زنگ زدم. وقتی اون خانم گوشی رو برداشت تازه یادم افتاد که من انگلیسی بلد نیستم. هی پشت گوشی داد میزدم کمک کمک که یهو یادم افتاد که آب به انگلیسی میشه واتر. برای همین چند بار بلند پشت گوشی داد زدم واتر واتر. اون خانم بلافاصله گوشی رو قطع کرد. 2 دقیقه بعد در اتاقمون رو زدن. پشت در یه خانم شیک پوشی ایستاده بود و برای من 2 تا بطری آب معدنی آورده بود. پذیرش فکر کرده بود من تشنمه و واسه همین داد میزدم واتر واتر. اون خانم تا دید چه بلایی سر شیر اومده سریع به پذیرش زنگ زد و مشکل رو براشون توضیح داد. اونا هم یه نفر رو فرستادن تا شیر آب رو درست کنه.
بعدم از ما عذرخواهی کردن و اتاق ما رو عوض کردن. توی این ماجرا تازه فهمیدم هر آدم موظف حداقل یه زبون دیگه بلد باشه. بخش سوم. پارسال من و دوستم به شهر پکن توی کشور چین سفر کردیم. هتل ما از مرکز پکن دور بود، اما هتل خیلی قشنگی بود. بعد از اینکه اتاقمون رو توی هتل تحویل گرفتیم، با دوستم یه تاکسی گرفتیم و رفتیم خرید. بعدم یه گشتی توی شهر زدیم، اما وقتی میخواستیم برگردیم هتل هر چی فکر کردیم یادمون نیومد که اسم هتل چی بود. نه اسم، نه شماره تلفن، نه آدرس، هیچی یادمون نبود. ولی خب خوشبختانه لپتاپ دوستم همراهش بود و تونستیم از طریق سایتی که هتل رو با اون رزرو کرده بودیم اسم هتل رو پیدا کنیم. جالب این بود که توی سایت همه چیز انگلیسی بود. همه چیز انگلیسی بود به جز اسم هتل. اسم هتل رو با خط چینی نوشته بودن. ما هم که نمیتونستیم چینی بخونیم. اسم هتل رو از توی لپتاپ به راننده نشون دادیم. اونم بالاخره فهمید مقصد ما کجاست و ما رو به هتلمون رسوند. بعد از این ماجرا همیشه قبل از خارج شدن از هتل کارت ویزیت هتل رو از پذیرش میگیرم تا برای برگشتن دیگه مشکلی نداشته باشم. خب آडियो को आपने सुने हैं. आगे चलते हैं. एक बार دیگر به گفتگوها گوش دهید و جاهای خالی را با واژه‌های مناسب پر کنید. سپس در مورد معانی این جملات بحث کنید. خب आपने ऑडियो को जो सुना है अपने خالجے کا جو مناسب الفاظ ہیں وہ آپ نے ایڈ کرنے ہیں اور ان جملات پہ آپ نے بحث کرنا ہے. گفتگوی اول میں سرم را انداختم پایین وغیرہ ڈیش رفتم روی تختم خوابیدم. ٹھیک ہے نا. تو اس کے اندر جو خالجے کا آنا ہے وہ آپ نے فل کرنا ہے. اور اسی طرح گفتگو اول، گفتگو دوم اور گفتگو سوم کو آپ نے ہر جگہ پر کرنا ہے، تو یہ آپ کا کام ہو جائے گا. تمرین بیانی میں چلتے ہیں. مات نظیر بشنوید وجہ خالر واجہ مناسب پر کنید. یہ الفاظ دیے گئے ہیں، ان کو آپ نے ایڈ کرنا ہے اس کے اندر ہر جگہ پر، کیونکہ 3 آڈیوز آپ نے کنورزیشن سنی ہے، انہیں کے متعلق ہیں یہ متن، تو ان کو آپ نے خال جگہ پر کرنا ہے اور یہ الفاظ اس کے اندر خال جگہ پہ ایڈ کرنا ہے. اسی طرح متن 2 میں بھی خال جگہ جو دیے گئے ہیں آڈیو میں بھی آپ نے سنا ہے وہ بھی آپ نے ایڈ کرنا ہے خال جگہ پر. اور شمار 3 میں جو آپ نے گفتگو کی ہے سنی ہے وہ بھی آپ نے ترتیب کے ساتھ کہ پہلے نمبر پر الف پہ یہ آئے گا، جملہ بے پہ یہ آئے گا، پھے پہ، تو آپ نے ان جو جملے دیے گئے ہیں تو 16 دیے ہوئے ہیں. 16 تا جمله داده شده است. شما میتونید از اینا استفاده بکنید و اینجا بنویسید. خب آج کا یہ ہمارا درس کمپلیٹ ہوا. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں پھر ملاقات کرتے ہیں. دعا میں یاد رکھیے. خدا حافظ ناصر.